درگیری شدید رپ فارس سر لیموهای گندم. و بر راجب ممه گندم کل معروف استوری های جنجالی و یهو یاریا کوکسر در مورد خیانت و اینکه اصلا از رابطش با کوسر راضی نبوده و کوسر داشته روز به روز اونو افسرده تر می کرده و همچنین واکنش کوسر در مورد خیانت آریا، ماجرای دیس جنجالی کوروش به پوتک و کچی و گادپوری و شایه و ویلسون و بقیه. سلام به یکی دیگه از ویدیوهای کانال پارس فکت، خوش اومدید. لطفاً کانال رو سابسکرایب کنید تا ویدیوهای بعدی رو از دست ندید. همونطور که میدونید 021G یا همون گندم تو سال گذشته خیلی معروف شده و قبلا هم رپرا بهش تیکه‌های تندی انداخته بودن و حالا هم یانگ سادن اومده و توی ترکش از لیموهای گندم اسم برده که اونم واکنش جنجالی نشون داد. تو فقط بگو بالاخره کیه پسس چاین ابات مای برس چاقلا، این دفعه چندم کریر من با شما ها میشه که قیاس انقدر صحبت راجع به ممه گندم کل معروف داره کرکتر خیلی هست. بعد از درگیری های گروه شای و وانتونز، حالا کوروش اومده و یه دیسترک جنجالی و عجیب به پوتک و کچی و پوری و شای و ویلسون داده و توش همه رو مسخره میکنه و میگه گادپوری که خداست و پرشیا زده، کچی هم که از نسل 1 تا 4 همه رو میماله، شای هم که ترسوه و فقط 10 سال ما باسنشو دیدیم و پوتک هم که هی پیام میداد تو آلبوم ما باشه و ویلسون هم که هیچی نیست، که خب این آخریشو درست گفت. ولی با این جریانا فکر کنم کوروش خودش رو خفن ترین آدم ایران میدونه. و اما یکی از جنجال‌های بزرگ چند وقت اخیر در یوتیوب فارسی ماجرای آریا و کوسر بود که همه جا میگن آریا خیانت کرده و آریا همین چند ساعت پیش دوباره به این ماجرا واکنش نشون داد و گفت داستان اینه، من توی اون رابطه خوشحال نبودم، فقط سعی کردم عادت کنم، تلاش کردم بارها خودم رو قانع کنم اما نشد. شما زندگی منو فقط توی ویدیوها میبینید، یکی فکر میکنه مغرورم، یکی فکر میکنه خیلی خوشحالم، یکی فکر میکنه هیچ غمی توی زندگی ندارم. و اما نمیگم رابطه ای زاهی بود، قشنگی های خودشم داشت هرچند که اندک بود، منتها در عمق از نظر من ما دو نفر اصلا مچ نبودیم، ولی توی دید مردم و ویدیوها همه چی خوب به نظر می اومد. درسته؟ بله، شما همیشه خوبیا رو دیدید. یه بار دیگه سعی کردم رابطم رو خیلی زودتر 2 سال پیش تموم کنم اما متاسفانه به دلایلی که نمیتونم بگم نشد. روز به روز افسرده تر و بیانگیزه تر می شدم، هیچ چیز نمی تونست منو نجات بده از اون گودال افکار منفی. اگر جداشی جواب مردم رو چی می خوای بدی؟ موکا و روزی چی می شن؟ روزی که تصمیم گرفتم برای اولین بار توی زندگیم خودم رو توی اولویت قرار بدم، روزی بود که جدا شدم. نه اینکه کوسر دختر بدی باشه، من آینده تاریک رو میدیدم، آینده ای که من نمیتونستم توش یه همراه خوب باشم و این زندگی رو برای اون شخصم نمیخواستم. فقط نمیدونم باید از خودم بدم بیاد که 4 سال توی رابطه ای بودم که برای من توش عشقی وجود نداشت، یا بگم تلاش خودم رو کردم اما نشد. نمیدونم، اما میدونم فقط و فقط عادت کرده بودم و به خاطر ترس از قضاوت این رابطه رو ادامه دادم. رابطه قبلیمو به خاطر یه دختر دیگه تموم کردم. با خیانت جدا شدیم؟ نه. من اگر میخواستم خیانت کنم زمانی که با ایشون توی رابطه بودم میرفتم با شخص دیگه مخفیانه توی رابطه و رابطم رو حفظ میکردم. این میشه خیانت، نه این که رابطم رو تموم کنم و برم با کس دیگه ای. هرچند که رابطم رو به خاطر شخص دیگه ای هم تموم نکردم، فقط خیلی ناراحتم چرا این شخص این حرفا رو زد، چرا سعی کرد بعد از 3-4 سال رابطه بیاد و بخواد منو خراب کنه جلوی مردم و بد جلوه بده. اصلا با اثبات خیانت کردن من چه چیزی نصیب ایشون میشه؟ منظورم رو میفهمید؟ و اما موکا و روزی چی شدن؟ من پیجشون رو آنفالو کردم. پس واقعا به نظر شما من کسی هم که سگام رو اینجوری فراموش کنم؟ ایشون با پیج خودش و موکا و روزی منو بلاک کرده و به خاطر اینکه من اون رابطه رو تموم کردم دیگه نذاش من سگامو ببینم. موکا رو من خریده بودم اصلا، اما ایرادی نداره. من خودم کسی بودم که همیشه به خانواده و دوستان و آشناها گفتم کوسر بیشتر از هر چیزی به وجود سگا نیاز داره، بعدن میذاره ما هم ببینیمشون. اما هرگز این اتفاق نیفتاد. چرا؟ چون ایشون نظرش اینه که اگر ایشون توی زندگی من نیست سگاشون هم نباید باشن و من دیگه نباید سراغی از سگای ایشون بگیرم. و میگن صاحبشونن چون دستشویی‌هاشون رو 90% اوقات تمیز میکردن. اما موکا و روزی تا ابد توی قلب من جا دارن.
تنها چیزی که خیلی ناراحتم میکنه الان اینه که سگ‌ها از این که فکر کنن صاحبشون ترکشون کرده خیلی ناراحت میشن. امیدوارم همچین حسی نداشته باشن. حالا ایشون گفته خیانت کرده به من و رفته با کیت. من با کیت 2 ماه بعد از تموم شدن رابطه آشنا شدم. 2 ماه بعد. اینو تمام دوستان و آشناهای اطراف ما میدونن. هرچند که کیت هم اصلا آدمی نیست که بخواد وارد رابطه یه شخص دیگه ای بشه. اما هنوز نفهمیدم خیانتکار جلوه دادن آریا چه سود و منفعتی برای این خانم داشت که اومد اینجوری گفت. امیدوارم همه دلاشون از کینه پاک بشه. شاید بدونید که من آدمی نیستم خیلی راجب جزئیات زندگی شخصیم حرف بزنم و باز هم تصمیم گرفتم خیلی چیزا رو نگم، اما این دفعه مجبور شدم این توضیحات رو بدم که این پرونده بسته بشه. در کل من ازتون خواهش میکنم دیگه راجب این رابطه از من چیزی نپرسید. از همینجا برای ایشون باز هم دوباره آرزوی موفقیت میکنم و امیدوارم روز به روز موفقتر بشه و همیشه هم مراقب سگای من و خودش باشه و البته مطمئنم که موفق خواهد شد مثل همیشه چون به گفته خودش تنها دلیل موفقیتش همیشه فقط خودش بوده. خلاصه دوست نداشتم اصلا از روز اول به اینجا بکشه و این توضیحات داده بشه. کاش میشد بدون سر و صدا تموم بشه، اما نشده. اما برای من دیگه این پرونده با همه بدیا و خوبیاش و تجربیاتش تموم شد. و اما بعدش کوسرم به این استوری ها واکنش نشون داد و گفت من تو این مدت راجب کسی حرف زدم یا فقط راجب من حرف زدن؟ تو رو خدا بس کنید، زندگیتونو بکنید، بذارید زندگیمونو بکنیم. وقتی به کار کسی کاری نداریم. من راجب هیچ شخصی تو الان نه تو استوری نه تو ویدیو حرفی نزدم، حتی یک کلمه، با اینکه هزار تا حرف نگفته دارم و این همه بی احترامی شد بهم. 100 تا مدرکم دارم که میشد باش همه چیو ثابت کرد. تو رو خدا زندگیتونو بکنید اگه دنبال حاشیه و ویو نیستید. مرسی. هیچی نمیگم، ولکن نیستن. اینم اولین و آخرین واکنشم. امیدوارم بقیه هم بس کنن نقش بازی کردن و به زندگی خودشون برسن. وا، مردم خب آدمن، خیلی چیزا رو میفهمن. حالا در کل نظر شما در مورد این ویدیو و اتفاقات چیه؟ حتما نظرتون رو در قسمت کامنت بنویسید که تا جایی که بتونم همه رو میخونم و جواب میدم. پس تا ویدیوی بعدی، بدرود.